یک قصه شیخ سعدی میارد، میگد ز عهد پدر یاد دارم همه، ز عهد پدر یاد دارم همه، که باران رحمت بر او هر دمی. در آوان طفلیم لوح و دفتر خرید، ز بهرم یکی خاتم زر خرید. شیخ سعدی میگه خدا که پدر ما رحمت و مغفرت کنه، دست ما گرفت میگه و بردکم مقصد بازار، کتابم خرید، لوازمات مثال تعلیمی را گرفت، حتی یک لوح هم برای قرآن خوانیم گرفت. ولی دادرای عزیز، ما و شما عجیب شدگیم، همین قدر از قرآن خوانی دور شدگیم. نمیدونم برای چی سببه که شما قرآن نمیخوانید. یک نفر میگه نزد حضرت انس روایت میکنه، میگه یک کس پیغمبر گفت هل تزوجت، زن گرفتی؟ گفت والله لا، گفت ما اتزوج به، حضرت قسم به بزرگی خدا زن ندارم، یکی یگون مالی ندارم زن بگیرم. برادر از پیغمبر چیز گفت؟ گفت الیس لک قل هو الله احد، گفت سوره قل هو الله احد میدونی؟ گفت بله. گفت ثلث القرآن، این سیاق قرآن است. گفت الیس لک اذا جاء نصر الله والفتح، سوره اذا جاء را میدونی؟ گفت میدونم. گفت ربع القرآن، این چهارک قرآن است. همچنان گفت سوره کافرون میدونی؟ گفت میدونم. گفت ربع قرآن است، چهارک قرآن است. گفت سوره اذا زلزلت میدونی؟ گفت میدونم. گفت این از چهارک حصه قرآن است. بعد حضرت آخر او تزوج زن بگی، مقصد زیاد که سوره قرآن است، زیاد که تلاوت قرآن است. یعنی از مال از زن و ای فرزند ده گفت تلاوت قرآن مهمتر است. برای می برادری عزیز، این قرآن خواندن یا قرآن تعلیم گرفتن، این یگان زیان و ضرر به جامعه ما، به یگان سیاست ما نداره. های قرآن خواندی در حق جان دعا میکنی، برکت قرآن که الحمدلله این ملک بین تنجی شوی، آماری شوی، اخلاق خوب شوی، همه ایو هم از طفیل قرآن هم از برادر عزیز. برای همین شیخ سعدی گفت همین را خرید داده کم، یک انگشتری قیمت من خرید. بدر کرد ناگاه یکی مشتری، به خرمای از دستم انگشتری. یک آدمی هوشیار به دست دیده در دست شیخ همین یک انگشتری قیمت ای، یک دانه که خرما را آورد دادش، گفت بچه بگیره مرا انگشتری را. میگه انگشتری را دستم گرفت، چون نشناسد انگشتری طفل خور، چون نشناسد انگشتری طفل خور، لبای با شیرینی از وی توانند بود. با شیخ سعدی گفت وقتی که من که کودک مقصد طفل چی میدونه انگشتری چی ای، چی مقدار ارزش داره، با یک دانه شیرینی انگشتری را مرده گریف بر رفت. لیکن مقصد حضرت چی ای؟ تو هم قدر عمر خود نشناختی. ببین تو هم قدر عمر خود نشناختی که در عیش شیرین برانداختی. میگد شما هم، میگد همین خیر، شما هم رنگ همون کودکی که انگشتری را قدرش ندانست، شما هم به قدر همین عمرتان، به قدر همین وقتان نرسیده، نشناخته.